سلام دوستان عزیزم، به چنل یوتیوبم خوش اومدین. میخوایم با هم توسل کنیم به خانم حضرت زینب. تا حالا به خانم حضرت زینب توسل کردی؟ تا حالا برای ایشون نذر نمک انجام دادی؟ تا حالا برای ایشون صلوات فرستادی؟ اینجور که بهت میگم انجام بده، انشاءالله حاجت روا میشی. 5 آبان تولد خانم حضرت زینبه. 69 تا صلوات میفرستیم. اللهم صل علی محمد و آل محمد و عجل فرجهم. 69 مرتبه میفرستی و همون روز اول 5 بستم نمک نذر میکنی و روش 1 بار آیات الکرسی و 100 مرتبه میگی یا زینب. این نمک رو نگه میداری تا روز تولد خانم حضرت زینب، میبری پخش میکنی. ببین که چه رزق و روزی برات میاد. هر مشکلی داشته باشی، خانم حضرت زینب که برادرشون آقا امام حسینه مشکلاتتون رو حل میکنه. ایشونو قسم میدیم به برادرشون امام حسین که مشکلاتمون رو دونه به دونه حل کنه. هر گرفتاری داریم، هر مشکلی داریم، انشاءالله خانم حضرت زینب مشکلاتمون رو حل میکنه. دوستان عزیزم، روز 5 آبان که شد که تولد خانم حضرت زینبه، 69,000 تومان پولم میدیم به یک نیازمند. 69 لقمه نون و پنیرم نذر میکنیم، میبریم یه جا پخش میکنیم. یه جا مسجد باشه یا امامزاده باشه، ببر پخش کن. نمکارم همینجور، ببر امامزاده یا مسجد ببر پخش کن. اگر نتونستی بین همسایا پخش کن. دوستان عزیزم، این نذر نمک و تسبیح معجزه میکنه، چون خانم حضرت زینب رو داریم قسم میدیم به برادرشون امام حسین. خانم حضرت زینب محال دست رد به سینمون حضرت زینب رؤوف رحیم ارحم الراحمین. حضرت زینب بسیار مهربان و رؤوفه و دست رد به سینمون نمیزنه. باعث میشه مشکلاتمون حل بشه، گرفتاریمون برطرف بشه. اگر دوست داری با من همراه بشی تو این توسل بزرگ و نذر نمک، از شنبه 26 مهر با من شروع کن تا 5 آبان که حاجتمون رو بگیریم، حاجت روا بشیم. به امید خدا و توکل بر حاجت دل ما رو بده. اگر حاجت مهمی داری، حتما تو این نذر نمک و نذر صلوات با آمنه شروع کن و انشاءالله که خدا حاجت دلت بده. اگر به صلاحت باشه، خدا حتما حاجت میده. از شنبه 26 مهر ماه تا 5 آبان یک توسل 10 روزه برمیداریم برای خانم حضرت زینب و توسل میکنیم به ایشون که حاجت روامون کنه، حاجت دلمون بده. اگر میخوای تو این توسل بزرگ با من شرکت کنی، کافیه بگی یا زینب. اگرم با من همراهی، چنل یوتیوبمو فالو کن.